خب یه دونه مکبوک پرو 2019 رنگ سپیس گری امروز اومده و مشکلش اینه که توی این حالت تصویر سالمه، زمانی که دستگاه باز میشه این شکلی میشه. مشکلی که همیشه داره برای این مدل ها اتفاق میفته مشکل کابلشونه. مشکل کابلی که این قسمت ها، چون که کابل اینا بیرون کار شده، کابل دیسپلی، بکلایت و سنسور دوربین از این رو رد میشه و این کابل به مرور زمان که باز و بسته میشه، یک به دلیل کوتاه بودن کابل، چون که هم حرارت توی این قسمت بالا به دلیل اینکه فن کار میکنه و باد گرم از این قسمت پشت میره بیرون، کابل همیشه گرم میمونه و توی طولانی مدت باز و بسته کردن این مشکل واسش پیش میاد که یا کابل ترک میخوره یا دچار پارگی خیلی جزئی میشه و یا اینکه اتفاق دیگه هم که واسش میفته، اگه اینجا گرد و خاکی چیزی باشه یا مثلا هر چیز سفتی، من دیدم بعضی وقتا مثلا تو بعضیا خورده بسکویت و نمک و اصلا یه چیزایی من از این تو دیدم که تو این قسمت وقتی که میفته در لپتاپو که میبندین اینا فشار میاره به کابل و مسیرها رو قطع میکنه و باعث میشه که تصویر از یه حدی به بعد که باز میشه، چون که این کابل ها اینجوری جمع میشن و از پشت اینجوری وصل هستن، زمانی که دیسپلی باز میشه این کابل اینجوری کش میاد توی بیشترین حد خودش، زمانی که میبندین دیسپلی و این کابل جمع میشه دوباره توی این باز و بسته شدن ها. زمانی که باز میکنین اگه چیزی پشتش باشه فشار میده به دیسپلی. حتی بعضی وقتا اگه با انگشت هم این قسمت ها رو خیلی بیش از حد فشار بدین باعث این قطعی ها ممکنه بشه. خب بریم با هم دیگه دستگاه رو باز کنیم و ببینیم که چجوری تعمیرش کنیم. باتری اول جدا میکنم، پیچ های روی این بورد، این مرد دستگاه رو کاری ندارم. بیایم زیر میکروسکوپ ببینیم داستان چیه. ما این قسمت رو ایزوله میکنیم. اول اینا رو میاریم، این کابلا رو این پشت و چسب میزنیم. بعد از اینکه دیسپلی رو ایزوله کردی اینو اینجوری میذاری اینجا و شروع میکنی با حرارت این شیلد رو روی کابل رو در میاری.
چسباشم میبینید چسبا اینجاها هستن. همونی که بازش میکنید حواستون باشه که کابل رو پاره نکنید و همینطور اینم نشکنه. ولی این چون جنس شیشه یه ذره حرارت بگیرین چسب پشتش شروع میشه به آب شدن. حالا بعد این چند تا پیچ پایین رو در بیارم که بتونم این روکش زیرش رو در بیارم، روکشی که روی کابل هست که به خود کابل ها بتونم زیر این روکش سیلیکونیش رو در بیارم. به خود کابل ها دسترسی داره. اونم 6 تا پیچ داره روش. این قسمت فنریش ببین روکش کابل هاش میشه این دوتا قسمت، این سیلیکونیا که از بالای کیبورد رو که نگاه کنید دوتا قسمت مشکی رنگی میشه این دوتا که زیرش دقیقا کابل. خب بریم ببینیم که وضعیت کابل چه شکلیه. معمولا کابل های بکلایت هم اینجا هاشون ترک میخورن. کابل اون طرفم ببین این میشه مشکل اول ما. اینجا میبینیم همین یه ذره نقطه که از پشت فشار اومده بهش باعث شده که این مسیر به همین راحتی قطع بشه. ببین اینم که اینجا بکشم روش اینجوری بهتر میبینید. میبینی این دوتا مسیر ما که اینجا رد شده این قشنگ قطع شده دیگه اینجا. فاصله این دوتا اینجا رو که میبینید این فاصله و این فاصله اینجاها خیلی زیادن، یعنی قطعی که توی این مسیر بوده پس احتمالا همینجا روی این دوتا میفته. اینجا رو لازم نیست دستکاری کنید. قسمت بعد اینه که ما اینجا رو یه ذره که بیشتر شد. آره خب فلاکس میزنیم. چسب کاغذی برمیدارم. چسب کاغذی رو میذارم اینجا بغل دست. بعد روش یه ذره فلاکس میریزم و یه ذره خمیر. بذارید نشون بدم. اینجوری فلاکس و خمیر قل. این دوتا رو اینجا دارم که بتونم با پنسم راحت بردارم کارمو انجام بدم. اینجوری خمیر قلم رو یه ذره بر میدارم میذارم اینجا. اول یه ذره قل میزنم بعد این وسط رو نگه میداری، بالا رو صفر میکنی، بعدم پایینشو تهشو میبری به این صورت. میری واسه قسمت بعدی. دوباره اینجا قل
اینم میبریم تهشو به این صورت. دوباره تمیز میکنم. بعدش هم باید مطمئن شیم که سفت باشه، همه چیش اوکی باشه. این میشه مسیر اول ما که مشکل داشت. من معمولا ماسک نمی زدم روی اینا قبلا، ولی الان یه دونه ماسک پیدا کردم، حس میکنم کیفیتش بهتر از بقیه. این ماسک فکر میکنم ماسک خوبیه تا اینجای کار. ببین به این صورت اول یه دور اینو لایه خیلی نازک. سه چهار لایه میزنم دیگه، یه ذره میزنم خشکش میکنم، دوباره روش خشک، اطراف خشک، که این قشنگ خشک بشه بگیره و روش هم دوباره میبندم. خب این که خشک شد تمیز میکنم روشو. ببین یه لایه نازک از این کافیه واسه همین اون یه قطره میزنی، یه قطره رو که میزنی کامل پخشش کن اول اینجوری. بعد بذار خشک بشه. خب این از این خشک شد، دوباره تمیز میکنیم. این قسمت که تموم شد بقیه کابلم یه بررسی میکنی، همه چیز ببینید تموم سر جاش. کاری که میکنم برای تقویت این کابل ها، به طور مثال من اینو میذارم، ببین اینجا این شکلی به این صورت. اینجوری. این از این. بعد از اینکه کارتون تموم شد اون کاغذی که درست کردین رو اینجوری برمیداری میندازی دور. اون یکی کابل هم بررسی میکنم. این برام میتونی ایزوله کنی. از دو طرف کابل رو ایزوله میکنم، یه ذره ضخیم تر میشه ولی خب خوبیش اینه که از آسیب هایی که در آینده ممکنه اتفاق بیفته جلوگیری میشه. ببینم کابل بکلایتش در چه حاله، اینم بزنم. این از اینجا آسیب میبینم.
من میتونم کاری که میتونم بکنم اینه که از اینجا باز میکنم اینجا. ببین اینا از اینجا همیشه ترک میخوره، پس پیشگیری بهتر از درمانه میشه این. اون طرف هم به همین صورت. اینم از این. حالا بریم واسه تست. برای تستم اول این قسمتی که این قسمت فنری و اینجا بود این اول تمیز کنین کاملا. خب بریم برای تست. اینم من تمیز کنم اول. تمیز کردنشم این شکلیه. برستو بر میداری، آدو میگیری، کابل باتری و تست. خب روشن شو ببینیم چه خبره. خب ببین این دیگه تا اینجا دیگه آخرین جایی که باز میشه بدون مشکل. بدون مشکل دیگه داره کار میکنه. خاموش. بعد از که اون کارمون با اون قسمت داستان تموم شد میایم این قسمت داستان که اول یه دونه دستمال بر میدارم. لوگوی پایین. کاری که واسش میکنم اینه که اینو بلند میکنم و بعد حواست باشه که این ممکنه که بشکنه چون متریالش یه جورایی از شیشه است و پلاستیک. بذارش یه جای صاف، ترجیحاً اگه پد سیلیکونی داری بذار رو اون
محکم نگه دار و این چسب رو این همین جوری بکن به این صورت. این چسب چون دیگه به درد نمیخوره، فقط ضخامتش باعث میشه که تو جا نیفته. به این صورت. این هم از این ویدیو. نظر تا مثلا توی کامنت ها بنویس و اگه سوالی چیزی داری، من کامنت ها رو همیشه اکثرا میخونم، جواب میدم. میتونی واسم بنویسی، لایک کن ویدیو رو و کانال رو سابسکرایب کن، زنگولش هم بزن، چون که ویدیوهای لایو هست بعضی وقتا واسه نوتیفیکیشن میاد. میتونی لایو ها رو بیای با هم دیگه دستگاه ها رو تعمیر کنیم. همین، تا ویدیوهای بعد.